شب 25 به 26 ایول سال 2022 در یک صدمه در شهر اوش در جنوب قرقیزستان سه شهروند روسیه به هلاکت رسیدند. هر سه قربانی این صدمه افسران FSB بودند که در گروه فوری نیروهای مرزبانی FSB روسیه در قرقیزستان کار میکردند. قرارگاه این گروه فوری در شهر اوش جایگیر شده است. سامانه 24 که با تکیه به مرکز مطبوعات سرریاست تامین امنیت حرکت در راههای قرقیزستان خبر داد که شب 25 و 26 ایول ماشین تمغه خوندای سانتافه با صورت بلند با یک تابلو تبلیغاتی در کوچه غفار ایتی و شهر اوش برخورده است. این ماشین با سرعت 150 کیلومتر در یک ساعت حرکت میکرد و همه سه نفر که در داخلش بودند در جای حادثه به هلاکت رسیدند. خبرگزاری رسمی کبر خبر داد که قربانیان صدمه هر سه شهروند روسیه بوده 36 40 و 47 سال داشتند. کنسولگری روسیه در اوش نیز خبر مرگ سه شهروند روسیه را تصدیق کرد. خادمان حربی نیروهای مرزبانی روسیه که در اساس قرارداد بین حکومتی در قلمرو قرقیزستان قرار داشتند به هلاکت رسیدند. حالا مسئله به روسیه فرستادن جنازه های آنها بررسی می شود. نقل قول کرده از خبرگزاری تاس از نمایندگان کنسولخانه روسیه در اوش در ریاست کارهای داخلی اوش گفتند تحقیق این صدمه ادامه دارد.